Al metrik miyar beratun nigabu benik. Hazır zehnizdem. خانم هات شفی ها آقای دخیلی رضایی سیف سفری امیدی قاسمی میر حجازی حذف کرده میر حجازی میری پوریا کی جا گذاشتم اسمت قلی زاده چی؟ دفعه پیشم بودین نه؟ من از خودم خجالت میکشم حاضر غایب میکنم شما از خودتون خجالت نمیکشین حاضر غایب میشین خب حالی داری میزنیم توی این متریک کر جی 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 تی تی و جی آر آر رو یه دفعه نگاه بکنیم کجا بود متریک کر برید به این صورت نگاه بکنید تیس دو مساویه این جمله در اینجا هست این جی تی تیه اینم جی آر آره اون وقت رو دو در اینجا آر دو علاوه کوسینوس دوی تتا است دلتا که در اینجاست اینه آر دو آر آر زیرو علاوه ای صفر ای هم گفتیم دیمانسیون طول داره و به این ترتیب به انگل مومنتوم مربوطه حالا اگر دلتا صفر بشه این ضریب جی آر آر بی‌نهایته و اگر رو دو یا این جمله صفر بشه میتونیم از رو دو یه سطحی درست بکنیم ببینید این در فضا
یه کره میده بهمون، چون رو ببخشید کره نمیده، یه بیضوی میده، چون کوسینوس دو تتاس. اگر این صفر بشه یا این جمله صفر بشه، یه بیضوی پیدا میکنیم که جی تی تی درش صفره. اگر این صفر بشه، یک کره پیدا میکنیم در این فضای آرمون، چون به آر بست، به فقط به آر بستگی داره، که درش جی آر آر بی‌نهایته. توی مسئله شوارزشیلد بی مساوی یک بر ای بود، و اگر بی رو صفر میگذاشتین، یک بر ای به بی‌نهایت میل میکرد، جی صفر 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 میشد و جی آر آر بی نهایت می شد. اینجا بی نهایت صفر شدن این با بی نهایت شدن این یکی یکسان نیستن. این در روی یک بیضوی صفر میشه و این در روی یک کره بی نهایت میشه. این حالا برگردیم به این دو تا شکل نگاه بکنیم. جی صفر صفر که یک چیز درجه دو بود، معادله درجه دو بود بر حسب آر. دو تا جواب داره، معادله درجه دو رو حل بکنید. یکی رو اسمش رو بگذاریم آر پلاس، یکی رو بگذاریم آر ماینس. خب حالا جی صفر صفر در اینجا صفر بشه، شما باید اون معادله درجه دو رو حل بکنید که این دو تا جواب داره، یک دوم آر اس در یک به علاوه یا منهای رادیکال یک منهای چهار ای دو کوسینوس دو تتا بر آر اس. من باز اشتباه کردم، جی صفر صفر رو صفر میکنم. درسته، این باید بیضوی میداد. بله، اون وقت یه آر دیگه در یه جای دیگه جی صفر صفر جی آر آر بی نهایت بشه، در بازه های آر بزرگتر از جی علاوه و جی منها، وقت اینا این کره ها هستن که در این شکل می‌بینید. روی این کره جی آر آر بی نهایته. روی این بیضوی جی صفر صفر بی صفره. وقت شما می‌تونید یک کره دیگه بی این مماس بکنید و یه بیضوی دیگه در داخل این بکشین، چون چهار تا جواب دارن اینا. ببینید، برم پایین، جی آر آر رو بی نهایت بکنیم، دلتا باید صفر باشه، دو تا آر به علاوه یا منها بیاد بیرون، اینا رو اسمش رو گذاشتیم هورایزن، افق. و اینا تتا نداره توش، دو تا کرن، یکی بزرگ، یکی کوچک. اگه بلاو بگیریم بزرگ، اینو بگیرین کوچک. وقت اگر جی تی تی صفر بشه، جی صفر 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 بشه، دو تا آره بلاو یا منها گذاشتیم که با اندیس ارگو اینجا نوشته شده، الان کلمه ارگو رو هم توضیح میدم بهتون. این برابر است با یک دوم آر اس در اینجا کوسینوس تتا رو میبینید. اینا دو تا بیضوی هستن. پس دو تا بیضی داریم و دو تا دایره، دو تا کره. این از این دو تا دایره، دو تا کره توی این شکلی که میبینید دو تاش نشون داده شده. این کوچکترین کره است. این کوچکترین بیضویه. میتونیم به این یک کره بزرگ
مماس بکنید و بعد به اون کره و به این کره یک بیضوی کوچکتر از این مماس بکنید. این افق رویداد چیز متریک شوارتشیلده و این افق سرخیدگی بی‌نهایته. یادتون هست گفتیم فراتر از اون رو نمیتونیم ببینیم، فوتون هم اگر بخوایم بفرستیم به بیرون بره بی‌نهایت سرخ میشه و چیزی دستمون نمیرسه. این افق سرخیدگی بی‌نهایته. ولی این بیضوی چیه؟ شما میتونین از داخل از فاصله کره و بیضوی به بیرون پیغام بفرستین و اتفاقا آقای پنروز که اینجا اسمش باید باشه، پنتر بود، آقای پنروز همین حدود حوالی 1960 نشون داده که از اون فاصله افق رویداد و افق و اون بیضوی ارگو میتونید به بیرون پیغام بفرستین و همراه با خودش لابد یه انرژی هم میبره دیگه، هر چیزی لازمش صرف کردن انرژی. و بنابراین در اون فاصله بین بیضوی و اون کره از اون فاصله میشه انرژی استخراج کرد. این کلمه ارگو به این معنا نوشته شده، کلمه ارگو، ارگو به معنای خود انرژی، هر دو هم ریشه هستند. ارگو اسفیر به معنای اون اسفیری که اسفیر هم نیست، بیضویه، میتونین ازش به بیرون انرژی استخراج بکنید. این انرژی استخراج میکنین از بالاخره اون سیستم بلک هول، به تنهایی سیستم منفرده، لابد از این بلک هول یه مقدار انرژی میگیرین میفرستین بیرون و اونجا میگیرین میفرستین. داستان مفصلیه. این بلک هول کر خب جرم داره، شعاع داره، انگل مومنتوم هم داره. این انگل مومنتوم انرژی داره، یه مقدار انگل مومنتوم این رو کند میکنه. بنابراین از ارگو اسفیر میشه به بیرون انرژی پیغام فرستاد که اون پیغام انرژی لازم داره با خودش میبره بیرون. پوسیه دیگه، پوسیه اگه بخواد از یه جای به یه جای بره بالاخره انرژی مصرف میکنه و این انرژی به حساب خود بلک هول نوشته میشه و به حساب انگلر مومنتومش. بنابراین این رو میگن تشعشع هاوکینگ. هاوکینگ و پنروز هر دو در یافتن این پدیده و توضیحش که خیلی هم توضیح سرراستی نیست و هنوز ابهامای زیادی وجود داره درش، مشارکت داشتن. این رو میگن هاوکینگ رادیشن و فرمولیشن ریاضی دقیق ترش مال پنروزه. هاوکینگ خدا رحمتش بکنه چند سال پیش، البته به خدا معتقد نبود، رحمتش بکنه. بله، پنروز نمیدونم زنده است یا نه. یکیتون به اینترنت نگاه بکنه زنده است. بله، ریاضدان برجسته ایه. کارل شوارتشیلده پدر. بله بسیار. آره
درسته. متریکتون متریک دیاگنال نیست. دو تا جمله بود. تی دی تی فی و فی تی رو من دفعه پیشم اونجا یه چهار در چهار کشیده بودن نوشتم. این سبب میشه که این بلک هولی که اونجا میچرخه، شما در اینجا اگر در بیرون از اون یه دستگاه مختصات بگذارین، این دستگاه مختصاتون رو میپیچونه. این اثر رو داره. دستگاه مختصات شما اگر قرار بگیره، بگذاریم بیرون یه بلک هول، بلک هول شوارچیلد، خب رهاش بکنه، صوت آزاد میکنه. این یکی نه فقط صوت آزاد میکنه، بلکه میپیچیدم دور خودش. این رو میگن کوردینیت درگ، کشیده شدن دستگاه مختصات. خب اون ببینید، هر چقدر نزدیک بشین به این بلک هول کر، هر آن چیزی که انحراف از مکانیک از گرانش نیوتونی می‌بینی شدیدتر و شدیدتر میشه دیگه، و در روی ارگوسفیر باید به شدیدترین وضع برسه. اون چیزی گفتم عبارت از اینه. ببینید، ما در اصل هم ارزی گفتیم که در اون نقطه‌ای که هستی گرانش رو میتونید حذف بکنید، ولی گرادیانش نمیتونید حذف بکنید. درسته؟ یادتون هست؟ حالا یه بلک هول اونجا نشسته، شما یه دستگاه مختصات در اینجا رها میکنیم سمتش. اگه شوارتشیلد باشه، خب این میره بیفته توی چیز. ولی اگر کر باشه رها بکنید، اینم میره میفته اون تو. ولی در این حال به خاطر اون جمله دی تی دی فی که در متریک هست، دور دستگاه مختصات رو میچرخه، دور خودش میچرخه. برای اینکه این گرادیان های فی هنوز گرادیان های در این دستگاه مختصات لخت که هستین، این گرادیان های چیز حذف نشده، گرانش اون بلک هولتون این اثر رو داره. چند تا در اول این بحث گفتم که چند تا جواب آنالیتیک برای معادله اینشتین پیدا شده تا به امروز. اون وقت و معادلات اینشتین هم به صورتی که میشناسین، اگر یه خورده باش آشنایی بیشتری پیدا بکنین وقتی جلوی خودتون پهن میکنین، بسیار بسیار چیزه، غیر خطیه. معادله غیر خطی هم برای یه قانون ساده ای نداریم که معادلات غیر خطی رو چطور میشه حل کرد. قاعده نداریم. حالا بعضی جاها رو با به هر نحوی شده پیدا کردیم، بعضی معادلات غیر خطی رو جواب براشون داریم، ولی برای خیلی هاشون نداریم. و در نتیجه جواب، چون معادلات اینشتین غیر خطیه، جواب‌های آنالیتیک هم که برایش وجود داره بسیار انگشت شماره، واقعا انگشت شماره. یکی شوارتشیلد، یکی کره، یکی نیومن پنروز، که اگر بلک هولتون جرم داشته باشه، بار الکتریکی هم روش باشه، چنین چیزی هم به طور آنالیتیک وجود داره که من در اینجا نیومده، اسمشو بردم توی اون لیستی که دارم، اسمشو بردم. جواب های آنالیتیک چند تان برای یه چیز
کجاست؟ زودتر از من میتونید پیدا بکنید؟ ها؟ شما رو معادله به من بگین، من بهتر میتونم از جا پیدا بکنم. بله، متریک شوارزشیلد در فضای توهی از انرژی و تکانه و تقارن کروی. متریک شوارزشیلد در درون ستاره ها و سیستم های آسمانی کروی. این دوتا رو بحث کردیم. متریک ریزنر نوردستروم برای فضای با تقارن کروی توهی از ماده ولی دارای بار الکتریکی، که اینو من اشتباه کردم، کرنیو من گفتم. متریک کر برای فضای توهی با تقارن استوانه ای، متریک کر نیومن برای فضای توهی از ماده با تقارن استوانه ای و دارای بار الکتریکی. اینا جوابهای آنالیتیک برایشون وجود داره. تا یه سال پیش اینجا یک شخصی به نام شیخ احمدی داشتیم، دیده بودین؟ یه جوانی بود، پست‌داک دور اینجا میگذروند. اون روزایی که اونجا بود، من بهش گفتم که خب این متریک ریزنر نوردستروم بار الکتریکی روش هست. شما ببینید میدان مغناطیسی هم میتونیم بگذارین روی این یا نه؟ میدان مغناطیسی، بسیاری از این سیستم های ستاره ای میدان مغناطیسی داره. در آسمان، در فضای بین کهکشان ها، در این ابرهای ایونیزه هیدروژن و غیره، میدان الکتریک، میدان مغناطیسی فراوانه. خود خورشید میدان مغناطیسی، زمین میدان مغناطیسی داره. و من بهش پیشنهاد کردم ببینه که میتونه میدان مغناطیسی بگذاره روی این ریزنر نوردستروم یا نه، مسئله رو با اون حل بکنه. ضمناً این تقارن کروی داره، میدان مغناطیسی خودش اگر همین جوری بگذاریم خود کروی نیست، تقارن کروی نداره، یه دایپول خطوط قواش اینجوریه، کروی نیستن. بار الکتریکی نیست، یه مش بار الکتریکی بگذاریم تمام خطوط قوا به طور تقارن کروی دارن ازش میان بیرون. ولی شما میتونید در میدان مغناطیسی، میدان مغناطیس دو قطبی، چهار قطبی، 16 قطبی داشته باشین و در این حال میتونید میدان پولویدال داشته باشین. شما یه حلقه چیز بگیرین، جریان بگیرین، این میدان الکتریکی ایجاد میکنه، برق، جریان برق ازش رد بکنی. میدان مغناطیسی که خطوط قوای میدان مغناطیسی حلقه دور این چیزه، و از ترکیب این نوع میدان های تورویدال با میدان های پولویدال میشه یه ترکیبی درست کرد که تقارن کروی داشته باشه. و من بهش پیشنهاد کردم که ببین، و این رو میگن فورس فری مگنتیک فیلد، که اگر توی این میدان ها یه الکترون باردار گذاشتین و حرکت کرد بهش نیرو وارد نمی کنه، فورس فریه. و داخل خورشیدم به احتمال میدان مغناطیسی که وجود داره میدان پولویدال نیست، در بیرونش پولویداله، دو قطبیه، داخلش به احتمال خیلی قوی فورس فری فیلده. این رو شیخ احمدی، مادامی که اینجا بود، من یه مقدار آشنایی دارم با این چیزا، کار کرد، به جایی نرسوند. بعد از اینجا که دورش تمام شد و رفت، الان توی آفریقای جنوبیه و پریروز به من نامه نوشته که تونسته این رو به دست بیاره. و شاید یه 5-6 سال دیگه اگر اشتباه نکرده باشه یکی به این لیست چارتایی اضافه بشه، جوابهای آنالیتیکی که ریزنر نوردستروم که
چیز داشته باش. خب و اگر چنین چیزی برخوردین، این از اینجا آمده بیرون، از این ISPS آمده بیرون. اگر چنین چیزی در آینده دیدید. خب این من از چاله که رو میخوام رد بشم. یه نکته دفعه پیش گفتم، خورشید و خیلی از این ستاره ها میچرخن، انگلر مومنتوم هم داره و به احتمال قوی میدان گرانش در اطراف اینها به خاطر این چرخش میدان شوارتشیلد دقیقا نیست، ولی این کر هم نیست. دقت کردین؟ متریک کر تقارن استوانه‌ای داره، درش یه پارامتر انگلر مومنتوم هم هست، ولی انتظار نداشته باشین یه جرم بگذارین انگلر مومنتوم داشته باشه، جرم هم داشته باشه و بگین که اون فضا زمان اون از حل معادله انیشتن با این توزیع جرم و انگلر مومنتوم به دست آمده. این یادتون باشه. اینجا گفته شده و چون نامانوس به ذهنتون ممکنه که خونده باشین و توجه نکرده باشین به این حرف. ببینم میتونم پیدا بکنم یا نه. کسی خوند این کتاب رو از دیروز تا حالا؟ به این جمله رسیدین؟ زیر تصویر؟ متریک کری که جواب‌های ایستای معادله انیشتن در فضای توهی از ماده با تقارن محوری است. فضا زمان خمیده حاصل از تانسور انرژی تکانه یک سیستم چرخان را نمایندگی نمی کند. این جمله را الان داشتم توضیح می کنم. ولی ممکن است هندسه فضا زمان بیرون از یک ستاره چرخان درون ریخته و سیاه چاله شده ای را بیان کند. صورت ریاضی متریک کر فلان است. خب من میخوام متریک کر رو رد بشم. چی؟ آها ببینید این تخت پاکن یه هر اون چیزی که روی این میز است اینا ایستاده هستند، ولی یه جوب آب در نظر بگیرین، میاد آرام از جلویتون رد میشه میره، شما در هر نقطه وایسین تغییرات زمانی نمیبینید. سرعت یکیه، میزان آبی که رد میشه یکیه، عمق آب یکیه. اونجا اون آب ایستاده نیست، ولی ایستاست. تفاوت ایستاده و ایستا. در ایستاده استاتیک هیچ گونه تغییرات زمانی حاصل نشه، ولی در ایستا ممکنه تغییرات زمانی وجود داشته باشه، ولی تغییرات زمانی در یه نقطه بخصوص وجود نداشته باشه. از یه نقطه به نقطه دیگه تغییرات زمانی باشه، مثلا آب جریان پیدا میکنه، از اینجا تا اینجا برین سرعت جوبتون ممکنه فرق بکنه، ولی در اینجا وایسین چشمتون رو بدوزین به یه نقطه، در اونجا تغییرات زمانی وجود نداره، در اینجا هم وجود نداره. این ایستا نیست، ایستاده نیست، ولی ایستاست. به عبارت ریاضی در دی به دی تی در مخصوصا در سیالات دی به دی تی مساوی می نیستیم با دی به دی تی به علاوه دی اکس به دی تی، این سرعت
dB dx. اگه سیالات خونده باشین، هر چیزی که در سیال وجود داره تغییر میکنه بر حسب زمان در یه نقطه و بر حسب مکان در یه نقطه که خود اون مکان تابع زمانه. اون وقت اگر این دی به دی تی صفر باشه، استاتیک کامله، هیچ چیز تغییر نمیکنه. اگر این صفر باشه و این وجود داشته باشه، این صفر نیست، این صفره، این وجود داره. وقت اون ایستاده است، ایستاست. استیشنری و استاتیک. من اینا رو ترجمه کردم به ایستا و ایستاده. پنروز نشان داده است از حجم درون R plus ergo و R plus horizon، یعنی اون فاصله بین دو کره، میتوان پیام به بیرون فرستاد و به حساب سیاه چاله انرژی چرخشی آن را بیرون آورد. به همین سبب رویه R plus ergo را ergo اسفیر نامیده اند. پیشینه انرژی قابل استخراج برابر است با این مقدار، که تقریبا برابر است با اون مقدار انرژی که انگلر مومنتوم رو سپورت میکنه. چه انگلر مومنتوم داره دیگه؟ اگر انرژی بگیریم به حساب انگلر مومنتوم این کند بشه، بیشتر مقداری که انرژی میتونیم بگیریم همون انرژی سینتیکی که در انگلر مومنتوم وجود داره. این اونه. و ما برسیم به آزمون‌های نسبیت خاص، نسبیت عامه. الان یه تئوری گرانش انیشتین داریم. چقدر با مشاهدات تطبیق میده و چه مشکلی رو حل کرده که گرانش نیوتونی نمیتونست حل بکنه. یادتون باشه در فصل گرانش نیوتونی یه چند تا عیب براش شمردیم. وقت و اینجا ببینیم که حالا گرانش انیشتین قراری گرانش بهتری باشه، کدام یکی از اون عیب‌ها رو تونسته حل بکنه. و غیر از اون آیا پیشبینی‌های جدیدی داره که ما بریم سراغ اونا و ببینیم که حالا یه تئوری جدید آمده، پدیده‌های جدیدتری پیشبینی می‌کنه و بریم اونا رو پیدا بکنیم. هر چیز جدید کارایی بهتری داره، ولی در این حال یه نوآوری هم باید با خودش داشته باشه دیگه، نیست؟ خب حالا اون کارایی بهتری این تئوری گرانش انیشتین چیه و نوآوری هاش چیه؟ این بحث مربوط به اونه. نسبیت عام بر دو پایه اصل هم ارزی و معادله میدان انیشتین بنا شده است. من دوباره تکرار میکنم، اصل مرزی این بود، شما میتونید در هر نقطه‌ای که هستین گرانش رو حس بکنید با تعبیه با سقوط آزاد در اون گرانش و خود گرانش رو، گرادیان هاش رو نمیتونید حس بکنید. این محکمترین اصلیه که شما دارین و به وضوح هم میتونه خیلی ساده آزمایش بکنی. و امروزه تمام این فضانوردها که نمیدونم ملق میزنن توی اون کابینشون یا نمایش میدن لیوان آبشون رو میریزن و بعد هورت میکشن دهنشون، اینا را نمونه هایی از آزمایش اصل هم ارزیه که درستی اون رو نشون میده. بسیار بسیار پایه محکمیه. و اگر در اصل دوم انیشتین معادله میدان انیشتین شک بکنید، در این کسی شک نمیکنه. اینطور بگم. و خیلی از اونایی که گرانش انیشتینی رو کافی نمیدونن و دنبال تغییر هستن، به اصل هم ارزش دست نمیزنن، به معادله میدان انیشتین دست میزنن. و یادتون باشه معادله میدان انیشتین رو چطوری درست کردیم. استدلال این بود که خب این ماده
دوربریش عوض میکنه. پس بنابراین من از این ماده یه چیزی بسازم، یه موجود ریاضی بسازم و از فضازمانم یه موجود ریاضی دیگر بسازم که شبیه هم باشن، اینا رو با هم متناسب بگذارم. این بود دیگه، استدلال این بود. آمدم گفتم که این یه انرژی انرژی تکانه داره، این جسم یک تانسور انرژی تکانه رنگ دو داره که دیورژانسش صفره، یعنی اصل بقای انرژی و تکانه رو میگه. فضا زمانم یه تانسور انیشتن داره که اونم چهار دیورژانسش صفره. پس گفتم بیاییم این برابر با اون بگذاریم. و این رو خیلی ها بعدن هنوز تئوری انیشتن رو کافی نمیدونن، اگر میخوان دستکاری بکنن این تیکی دوم رو دستکاری میکنن، از لحم ارزی به جای خودشه. نسبیت آن بر دو پای اصل هم ارزی و معادله میدان انیشتن بنا شده است. درستی و کارایی هر دو باید در توجیه هر آنچه از پیش میدانیم و هر آنچه نظریه پیش بینی میکند آزموده شود. پیشتر حرکت ژئودزیک را در حد گرانش ضعیف برابر با قانون حرکت نیوتن یافته ایم. چند مورد رو آزموده ایم که درسته گرانش انیشتنی. مثلا اگر معادله انیشتن رو در گرانش ضعیف بنویسیم، یعنی جی تی تی رو بنویسیم، یک به علاوه دو فی بر سی دو، این معادله پوزون رو میده بهمون. خب و انتظارم داریم که در حد گرانش های ضعیف معادله گرانش نیوتن درست باشه. نادرستیش در یک مقدار از مفاهیم اولیه است و یه مقدارم در گرانش های قویه. روزمره گرانش ضعیفه، رد در روی زمین، در خورشید، در درون خورشید، در فضای بین کهکشان ها، اینا گرانش ضعیفه، بنابراین معادله نیوتن کافی است برای فضاهای کوچک و برای زمانهای کوتاه. و با آزمایش ریبکا پوند از سرخیدگی خطهای طیفی اتم ها به مولکول ها در میدان گرانش آسوده خاطر شدیم. ریبکا پوند عبارت بود از این یه فوتون از رومیز بره به سقف، اونجایی که میرسه یه خورده سرخ شده. اتفاقا تعبیر نیوتونی هم میتونید این به این بدین. اگر این انرژی داره ایج نیو، اگه با فرکانس نیو من میفرستم، یه بسته انرژی فوتون بسته انرژی ایج نیوه، درست؟ این رو تقسیم بر سی دو بکنیم، بگیم که این یه جرم داره. جرم در حال سکون نیست، ولی در هر حال میتونید تعبیر بکنید. این جرم همونطور که این سنگ رو میندازیم بالا و سرعتش کم میشه، اونم انرژیش کم میشه، انرژی سینتیکش کم میشه. اون فوتون هم بالا میفرسته، این انرژی سینتیکش که همون اجنیوشه اونم کم میشه. پس بنابراین باید سرخ بشه. این تعبیر نیوتونی هم داره اگر به این ترتیب استدلال بکنیم. ولی اون چیزی که از فرمول انیشتن به دست میاریم دو برابر اون چیزی که تعبیر نیوتونی میده. یه داستان دیگریه. در هر حال اونم دیدیم که باید سرخ میشد. همون روز اول متریک رو گذاشتیم جلومون، دیدیم، گفتیم که این متریک باید زمان رو کوتاه بکنه، زمان رو گذر زمان رو کند بکنه، اینطور گفتیم. و این گذر زمان کند شدن معناش این بود که فرکانس و پریود یه موج نوری این بلندتر بشه، این کوتاهتر بشه، ببخشید ساعت اگر کند حرکت بکنه، و در نتیجه طول موجش زیاد بشه و بالاخره سرخ بشه. این هم همون روزهای اول، اصلا قبل از آنی که به معادله انیشتن بپردازیم. چرا؟ به پرداخته بودیم و در گرانش ضعیف می نوشتیم، اونجا این کار رو کردیم.
ولی خب بیشتر از اینها باید انتظار داشته باشیم از مالیانشتن. و اینجا با در دست داشتن متریک شوارتشیلد چند پیشبینی نانیوتونی را خواهیم آزمود. یکی تقدیم حضیز تیر سیاره عطارد و خمش مسیر نور در میدان گرانش و درنگ در پژواک رادار است. این تقدیم عزیز تیر الان امروز و بقیه وقتم روی اون خواهم گذروند. خمش مسیر نور رو هم اتفاقا میتونه یه تعبیر نیوتونی براش بگذارید. ببینید این اتاق گرانش داره، درسته؟ یه نور از پنجره بیاد بیفته روی دیوار، یه لیزر بتابونید از این پنجره بیاد بیفته روی دیوار، علامت بگذاریم کجا افتاده. خب حالا میگیم که من این گرانش رو میتونم حذف بکنم در این اتاق. چگونه؟ یه آسانسوری در این اتاق تعبیه بکنین که داره میفته پایین، نه اینور. وقتی که میاد از اینجا رد بشه، اون لیزری که در بیرون گذاشته نور از پنجرهش وارد میشه. کجای دیوار میفته؟ اگر از پنجره به فاصله یه متری از زمین نور اینجا رد شد، تا به اون طرف برسه زمان طول کشیده دیگه، نیست؟ درسته؟ و در این مدت آسانسور میرفت پایین. پس بنابراین اونجا اگر پنجره که ارتفاعش 2 متر بود اینجا وارد شده بود، اینجا روی در روی دیوار مقابل در 2 متری نمیفته، بالاتر میفته یا پایینتر میفته؟ آسانسور رفته پایین، به سمت پایین خم بشه. الان من تو ذهن خودم ببینم اینو، اگر از 2 متری وارد بشه اونجا روی دیوار به فاصله 2 متر از کف آسانسور نمیفته، یه خورده باید پایین تر بیفته. بله، برای اینکه آسانسور داره شتاب داره. خب حالا اگر اون آسانسور معادل این اتاقی که در چیز ده هست گرانش داره و اینا هم عرض هستن، باید در این اتاقم که در گرانش قرار که من همینو ببینم، نوری که از این پنجره با ارتفاع 2 متر وارد شده اونجا به در ارتفاع 2 متری به دیوار نرسه، یه خورده خم شده باشه. اینا اصلا مرزی به من میگه. خب این رو باید ببینیم و این هم کار آسانی نیست که در داخل این اتاق که 4 متر بیشتر عرض نداره و نورم با سرعت 300,000 کیلومتر بر ثانیه میره و گرانش هم تازه 9.8 متر بر ثانیه است، این رو من در اینجا ببینم. ولی شما فکرش بکنید، خورشید گرانشش خیلی قوی تر از زمینه در سطح خورشید. اون وقت یه نوری که میاد از کنار ستاره، بیاد نورش از کنار خورشید رد بشه، اگر این حرفا درست باشه باید یه خورده خم بشه. اون وقت کسی که اونجا تلسکوپش رو میزان کرده در روی کره زمین و در اون ستاره رصد میکنه، اگر این نور اتفاق بیفته که از کنار لبه خورشید بگذره، تلسکوپش این امتداد رو خواهد دید، ستاره در سر جای خودش نخواهد دید به خاطر خمش نور. اینا رو باید آزمایش بکنیم. البته روز روشن و وقتی که خورشید در آسمانه شما ستاره نمیبینین،
که نورش بیاد از لبه خورشید رد بشه و شما روز بتونید رصد بکنید. ولی اگر خورشید گرفتگی کامل باشه اون یه داستان دیگریه. آسمون به قدری تاریک میشه که منجم بتونه ستاره ببینه. و این چیزیه که در 1919 آقای ادینگتون انجام داده در یک خورشید گرفتگی کامل. در دو جا در روی کره زمین بهش خواهم رسید و نشون داده که آره انشتن درست میگه. نور وقتی که از لبه خورشید رد میشه چیز میشه، کم میشه. نور از چیز دور بشه، از خورشید هم بشه. اون ستاره ای که نور فرستاده دور بشه از خورشید؟ خب نه آها شما میگین هم ردشفت شده و هم خم شده. میتونید جدا جدا اینا رو بحث بکنید. بله. ببینید یه ستاره خورشید اینجا رصد کننده زمینی هم اونجا. ستاره، خورشید، زمین. یه نفرم روی زمین داره ستاره رصد میکنه. خب نور میاد از کنار. اگه خورشید نبود خط مستقیم میاد میره به تلسکوپه بابا. الان که خورشید اینجا هست میاد و یه خورده خم میشه میره. و اون تلسکوپش که تنظیم کرده این ستاره رو در امتداد مماس بر اون مسیر خواهد دید، یه خورده جابجا شده. حالا شما میگین که این از خورشید وقت از ستاره وقتی که می اومده مثلا خط طیفی هیدروژن بوده یکم سرخ شده. نه، خم شدگیش اینجا خواهد بود. از کنار خورشید شد، اول آبی شده بود بعد سرخ شده، اون جبران میشه تا به شما برسه. نور آره اون در نور اصلی فرعی نداریم. ردشفت از ستاره ردشفت میخواد داشته باشه باشه، اون رو به حساب گرانش میگذاره. و اون خیلی ناچیزه اتفاقا، ستاره ها این رو منجم نمیتونه رصد بکنه. نگران اون نباشین، دو تا پدیده مختلفه، یکی ردشفته یکی خمیدگی. اینا رو میتونید از هم جدا بکنین و بحث بکنید. خب ولی یه مسئله حتی بهتر از این، مدار سیارات دور خورشیده. این مدار سیارات دور خورشید از اون روز که نیوتن گفت سیارات دور خورشید حرکت میکنن به خاطر اینکه خورشید یه نیروی یک بر آردو روشون وارد میکنه. وقت مدارم حساب کردیم شد بیزی. اینو قاعدتاً باید در کتاب مکانیکتون دیده باشین که دو تا کانون داره. خورشید در یکی از این کانوناش، این یکی کانون هم خالیه. این بیزی مدار برای تمام سیارات. اگر نیرو فقط یک بر آر دو باشه، نیرو نیوتونی، چند تا ثابت درش وجود داره. یکی این که این صفحه مدار ثابته. این صفحه سر جای خودش نمی جنبه.
بیزی مدار حرکات اینجوری نداره. اگر در روی این صفحه است، این صفحه ثابت. برای نگه داشتن یک صفحه در فضا چند تا پارامتر میخواین؟ دوتا. عمود بر این رو بگیرین، امتداد این دوتا زاویه میخواد که بگین که این خط امتدادش فلان. دوم اینکه این یه شعاع بزرگ داره، این مرکز، این شعاع A، از جهت انجام A، این A ثابته. یه بیضویت داره، چقدر پهن شدگی داره، این بیضویت رو اینطور تعریف میکنن، ای دو مساویه ای دو منهای بی دو تقسیم بر بی دو ای دو. بی اینه، قطر کوچک بیزیه. اون وقت اینم ثابته. دوم این که اگر من یک دستگاه مقتصادم رو اینطوری بگیرم، این محور اکسا باشه، اینم محور وای ها باشه، این زاویه اسمشو بگذارم تتا، نه این نقطه رو بگذارم، این نقطه رو میگه نزدیکترین نقطه به خورشیده، میگن حزیز. این نقطه دورترینه، این رو میگن اوج. و این حزیز سر جاش ثابته، البته اوج هم ثابته. یعنی این بیزی نمیچرخه در این صفحه. بیزی در این صفحه نمیچرخه. اگر این زاویه رو من تتا بگیرم، اون تتا مقدار ثابتی. پس بنابراین بشماریم ببینیم که چند تا پارامتر شمردیم. دو تا برای اینکه صفحه بیزی ثابته. صفحه مدار. دو مقدار ثابت. ای ثابت، ای دو ثابت، حزیز ثابت. چند تا شد؟ یک دو سه چهار پنج. نقطه‌ای که سیاره‌ای که حرکت می‌کنه، بالاخره اگه یه جرم در نظر بگیرین، برای مشخص کردنش در فضا سه تا مختصات می‌خواین، سه تا هم سرعت، تا که بگین ثابت. اون وقت از این سه تا سرعت و سه تا مختصات، از ترکیب اینها پنج چیز ثابت می‌مونه. یه چیز، اون چیز دیگه ثابت نیست. اگه اونم ثابت بود دیگه مسئله دینامیک نداشتین دیگه. و اون مثلا بگین که سرعت در روی مدار. سرعت در روی مدار ثابت نیست. اینجایی که میرسه سریع‌تره، اینجایی که میرسه کندتره، در این وسط ها هم بالاخره. یا بگیم که این زاویه رو تتا نمیخوام بگیرم، فی. این فی برای حزیز ثابته، ولی برای هر نقطه مدار یه فی میتونین تعریف بکنید. این فی تابعی از تیه. خب، حالا اگر یک بر آر دو باشه این ثابته. این وضع رو داریم. اگر به هر علتی این رو تغییر بکنه، یک بر آر دو نباشه، مثلا باشه یک علاوه یه جمله کوچیک یک بر آر سه، بعضی از این کمیت ها تغییر میکنند، از جمله این
این یک نقطه حساس سر جاش ثابت نمیمونه. اگر یه جمله‌ای داشته باشیم به تتا بستگی داشته باشه، اون وقت این صفحه مدار ثابت نیست، سر جای خودش ممکنه که نوسان بکنه. و از این پریشیدگی‌ها تو منظومه شمسی زیاده. عطارد، علت اینکه عطارد رو گرفتیم و زهره و زمین اینا رو گذاشتیم کنار، برای اینکه عطارد نزدیکترین به خورشیده و قوی ترین گرانش رو احساس میکنه. ولی خب زمین یه خورده اون طرف تر زهره، یه خورده اون طرف تر از عطارد قرار گرفته، اونا هم نیرو وارد میکنه. بنابراین نیرو با احتساب این پریشیدگی هایی که در منظومه شمسی وجود داره، بعضی از اینا تغییر خواهند کرد. اصلا خود خورشید کره نیست. دقت زیاد بکنید، یه خورده دوران داره، یه خورده پهن شدگی داره. و نیروی گرانش کره چیز یک سفروید، چی گفتیم این رو؟ کروار. این دیگه چیز نیست، یک بر آردو نیست، یه جمله یک بر آرسه هم داره. خب منجمین تئوری انشتین 1916، ولی منجمین از قرن 18 و جلوتر از اون زمان نیوتن هی دارن با تلسکوپ نگاه میکنن، مسیر سیارات رو اندازه میگیرن و رکوردهای 200-300 ساله دارن. و تمام این تغییراتی که در این منظومه شمسی هست اینا رو رصد قرار دادن. بنابراین اولین چیزی که بیشتر از همه تغییر میکنه این زاویه حضیزه، یعنی چرخیدن این مدار بیضیه. در این مدار، یعنی بیضی نیست در واقع، مدار یه همچین چیزی، هر دفعه که میره و میاد یکم میچرخه، اصلا مدار بسته نیست. ولی چون پریشیدگی ها خیلی کوچیکه میتونیم بگیم که بیضی یه دفعه رفت، دفعه دوم که بیضی میاد یک کمی از جای خودش جابجا شد. وقت منجمین اینا رو اندازه گرفته بودن، حدود خیلی زیاد بود. اثر پخشیدگی خورشید در نظر بگیرین، مال زهره رو در نظر بگیرید، مال عطارد، مال زمین رو در نظر بگیرید. من درست حاضر و ذهن نیستم آیا به مریخ مشتری میرسیم یا نه. مشتری بزرگترین سیاره منظومه شمسیه، تقریبا 1000 جرم خورشید در مشتریه. درست گفتم؟ خب مشتری به تنهایی، زمین چه کسری از خورشیده؟ دفعه پیش حساب کردیم 1/300,000. اگر اشتباه نکنم خورشید مشتری در حدود 1000 خورشیده، حالا حدود دارم میگم، ممکنه 2000-3000 باشه، بزرگه و روی سیاره تأثیر میذاره. چیزم همینطور، زحل هم همینطور، از مشتری یه خورده کوچکتره ولی نه خیلی زیاد. جرماشون این تو فصل بعدی هست، من اینا رو نوشتم. و همه اینا رو منجمین قادر بودن هم پریشیدگی ها رو حساب بکنن. مکانیک سماوی یکی از اون دقیق ترین محاسباتیه که شما در تاریخ فیزیک و نجوم و ریاضیات میتونید پیدا بکنید. کتابای بسیار بسیار بزرگ و دقیق در مورد مکانیک سماوی میتونیم پیدا بکنید. اون وقت منجمین تمام این پریشیدگی‌هایی رو که میشناختن اونا رو حساب کرده بودن. فقط 43 ثانیه قوسی در 100 سال این مسیر عطارد در صفحه بیضی میچرخید. در هر 100 سال 43 ثانیه قوسی.
ثانیه قوس میدونین چقدره؟ این قلم رو اگر بخواین سر و تهش رو از اونجا که وایسادین، این رو میگیم قطر ظاهری، این زاویه که دیده میشه. شما که اونجا نشستین، اگر بالای این رو، پایین این رو رصد بکنین، این مثلث، این زاویه که به دست میارن قطر ظاهری، اینه برای شما. اگر این رو با قطر ظاهری یک ثانیه بخواییم ببینین، باید اقلا یه فرسخ برین دورتر. در این حدود. وقت اینا در منجمین اون زمان قرن 18 میدونستن که عطارد هر 100 سال 43 ثانیه اون مسیر بیجیش در آسمان میچرخه. برای این هیچ محلی نمیتونستن پیدا بکنن. عاملش کجاست؟ این نمیتونستن پیدا بکنن. و این در تئوری گرانش انیشتنه. گرانش ضعیف رو ما نوشتیم یک به علاوه 2 فی تقسیم بر 32 2gm تقسیم بر 32r. این نیرو 1/r. ولی اون a که در اون طرف هست اون رو صرف نظر کردیم. اگر اثر اون رو هم در نظر بگیرین، نیروی رانش روی معادله حرکت 1/r نیست. یک کمی فرق میکنه. وقت این کمی تفاوت رو وقتی که میشینیم حساب میکنیم، و الان این محاسبات رو برم تو بحثشون، خواهید دید که همون 43 ثانیه در 100 سال رو میده. شاهکاریه هم برای رصد شاهکاری از منجمین قرنهای 17 و 18 و 19 و شاهکاری برای انیشتن، برای تئوری انیشتن. این تحولات بزرگ علمی رو نمیدونم ارزشش رو توجه میکنین چه کارهای بزرگی انجام گرفته. و اگر این همه دنیا احترام میذاره به این چیزا، برای چی احترام